گلستان سعدی با خوانش مهرداد خدیر، تهیه شده در عصر ایران. باب سوم، حکایت پنجم. در سیرت اردشیر بابکان آمده است که حکیم عرب را پرسید که روزی چه مایه طعام باید خوردن؟ گفت 100 درم سنگ کفایت است. گفت اینقدر چه قوت دهد؟ گفت هذا المقدار یحملک و ما زاد علی ذلک فانت حامله، یعنی اینقدر تو را بر پای همی دارد و هر چه بر این زیادت کنی تو حمال آنی. خوردن برای زیستن و ذکر کردن است، تو معتقد که زیستن از بهر خوردن است.